سلام دوستان، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. توی این قسمت از آموزش میخوایم با هم دیگه فول سایکلیک فلو شیت رو بررسی بکنیم و ببینیم به چه صورت میتونیم اپروچ تک بستره اون رو توی اسپن ابزورپشن پیاده سازی بکنیم. همونطور که گفته بودیم فلو شیت فول سایکلیک میتونه برای شبیه سازی سیستم هایی که با هم دیگه اینتراکشن دارن استفاده بشه و اون رو میشه با 2 تا اپروچ متفاوت تک بستره و یا ریگرس شبیه سازی کرد. تو این قسمت ما فعلا میخوایم سراغ اپروچ تک بستره بریم. این اپروچ فقط زمانی برای ما کاربرد داره که بتونیم فرضیات زیر رو داشته باشیم، به این صورت که برای تمامی بسترهایی که توی شبیه سازی داریم لایه‌های جاذب و همچنین فرضیات مدلمون آیدنتیکال یا یکسان باشن و فقط هم یک بسترمون رو میتونیم به صورت ریگرس مدل بکنیم و بسترهای دیگه صرفاً اینتراکشنشون با بستر اصلی مشخص میشه. هر تعداد اینتراکشن که بخوایم میتونیم داشته باشیم توی فلو شیت، محدودیتی نداره. خب یک فول سایکلیک فلو شیت تک بستره به این صورت هست که میشه گفت این قسمتش که شامل استریم ها و بستر و وید های بالا و پایین میشه همون اینترمدییت فلو شیت هست که با هم بررسی کرده بودیم و در واقع چیزی که به این فلو شیت ما اضافه میکنیم تا تبدیل به فول سایکلیک تک بستره بشه واحد اینتراکشن هست که با یک والو میتونه به بسترمون متصل بشه. برای ورودی به اینتراکشن همیشه نیاز به یک گس والو داریم، ولی خروجی اون رو میتونیم به هر مدلی مثل گس وید یا خود بستر و یا مدل های دیگه وصل بکنیم، اما نمیتونیم به یک والو وصلش بکنیم. بنابراین برای خروجی اینتراکشن شما نباید والو قرار بدید، ولی برای ورودی اون حتما یک والو نیاز داریم. اینتراکشن ما دیتاهای مربوط به فلو ریت، کامپوزیشن، تمپرچر، پرشر و انتالپی رو میاد رکورد میکنه و بعدن اون زمانی که براش مشخص کردیم همون دیتاها رو میاد از خودش خارج میکنه و توی یک بستر دیگه ای استفاده میکنه. خب یک مثال رو میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم که همون جداسازی CO2 از متان هست. یک سیستم PSA 2 بستره که با اپروچ تک بستره میخوایم حلش بکنیم. ورودی های مثال ما مشابه همون مسئله پیش هستن. در واقع میخوایم اون فلو شیت رو کامل بکنیم. 2 تا استپ ایکوالیزیشن به اون فلو شیت قرار اضافه بکنیم که یکیشون دیپرشرایزیشن ایکوالیزیشن هست و اون یکی ریپرشرایزیشن ایکوالیزیشن. پرج و پرشرایزیشن ما هم مثل همون مسئله با متان خالص قرار انجام بشه. ابجکتیو هایی که توی این مثال داریم هم مشابه سوال قبلی هستند و این نمودارها رو میخوایم رسم بکنیم و با مسئله پیش مقایسه بکنیم. توی این مثال میخوایم علاوه بر پیوریتی متان، ریکاوری و پروداکتیویتی متان رو هم محاسبه و تحلیل بکنیم. سیستم PSA 2 بستری ما به این صورت کار میکنه. بستر اول ما توی حالت جذب هست و بعد به جای اینکه مثل مسئله قبل 20 ثانیه توی بلو داون بره، این به 2 تا 10 ثانیه تقسیم میشه و 10 ثانیه رو با ایکوالیزیشن فشارش پایین میاد و 10 ثانیه هم با بلو داون. بعد از اینکه فشار اون تا فشار اتمسفر پایین اومد پرج میشه و بعد از اینکه پرج شد و بستر تمیز شد مجددا باید افزایش فشار رو داشته باشیم و اینجا هم به جای اینکه 20 ثانیه مثل مسئله پیش با پرشرایزیشن و متان خالص انجام بشه، 10 ثانیه با متان خالص و 10 ثانیه با گازی که بستر دوم ما توی کاهش فشار داره ازش خارج میشه، این بستر ما پرشرایز میشه. اینجا هم در واقع کاهش فشار ما متصل به بستر دوم ما هست که داره افزایش فشار رو انجام میده. خب همیشه موقع رسم تیبل سیکونس هاتون وقتی که سیکونس های بستر یکتون رو مشخص کردید، اون وقت میتونید به راحتی سیکونس های بستر دوم رو هم مشخص بکنید. به عنوان مثال ما اینجا میدونیم که بستر اول ما وقتی توی دیپرشرایزیشن هست، این گازش داره وارد بستر دوم میشه، پس بستر دوم ما توی حالت ریپرشرایزیشن قرار میگیره و بنابراین میتونیم استپ های قبل و بعد اون رو مشخص بکنیم. به عنوان مثال وقتی بستر دوم توی ریپرشرایزیشن ایکوالیزیشن هست، استپ قبلی اون باید پرج باشه، مثل بستر اول که استپ قبل اون پرج بود، چرا که اول بستر شستشو پیدا میکنه و بعد فشار اون کم کم افزایش پیدا میکنه تا برای مرحله جذب آماده بشه و بعد اون هم میدونیم که استپ پرشرایزیشن با محصول رو داریم و بعد بستر ما آماده برای جذب میشه و بعد از اینکه استپ جذبمون تموم شد دیپرشرایزیشن و بلو داون رو داریم.
خب همونطور که گفتیم میخوایم که اینترمدییت فلوشیتی که توی مثال قبل با هم بررسی کردیم رو توی این مثال به یک سیستم PSA 2 بستری تبدیل بکنیم که اینتراکشن بین 2 تا بستر رو ما به صورت تک بستره و یا همون وان بد اپروچ میخوایم توی این فلوشیت شبیه سازی بکنیم. برای این کار نیاز به یک گس اینتراکشن داریم که اون رو وارد شبیه ساز میکنیم و همچنین یک گس والو نیاز داریم. اینا رو میتونیم رینیم بکنیم. اسم این هم میشه والو اینتراکشن ما و همونطور که گفته شد برای ورودی به اینتراکشن ما نیاز به والو داریم، ولی برای خروج از اون میتونیم که مستقیما به هر جایی وصلش بکنیم و نباید برای خروجیش والو تعریف بشه. خب حالا با یک گس متریال کانکشن میایم یک خروجی از بالای ویدمون میگیریم و اون رو وارد والو اینتراکشن میکنیم. بعد از والو اینتراکشن یک ورودی به خود اینتراکشن داریم و یک خروجی هم باید از اینتراکشنمون به پایین برج تعریف بکنیم. ببینید من میام اینجا کلیک موسم رو روی این قسمت نگه میدارم و بعد میتونم اون رو هر جایی که میخوام مثلا اینجا وارد بکنم. به این صورت ما اینتراکشنمون رو وارد شبیه سازی کردیم. حالا باید اینتراکشنمون رو تعریف بکنیم. اینتراکشن رو که باز میکنید میبینید که اینجا یک FIFO پروفایل داره، روی حالت true هست که مخفف first in first out هست، یعنی در واقع همون جریانی که اول وارد اینتراکشن شده و دیتاهاش ذخیره شده همون هم اول از همه خارج میشه. ولی اگه توی حالت فالس باشه اون جریانی که اول وارد میشه آخر از همه خارج میشه و معمولا ما این رو روی همین true قرار میدیم. و دیلی بیهیویر رو هم که باز اشاره داره به همون دیلی که بین ذخیره شدن دیتاها و استفاده شدن اونها وجود داره، معمولا روی همون حالت دیفالتش قرار. خب گزینه specify رو که اینجا بزنیم میبینید که مورد اول یک حجم نوشناس یا اسمی هست که اون رو اگر اینجا ما گزینه estimate رو بزنیم اون حجم رو اینجا خودش برای ما محاسبه میکنه. خب دیتاهای مربوط به ریورس رو لازم نیست که برای اینتراکشن تعریف بکنیم. این فشاری که اینجا وجود داره هم فقط همون ابتدای برنامه باید بهش عدد بدید و بهتره که یک عددی بدید که گرادیان فشار همونطور که گفتیم توی شبیه ساز رعایت بشه. به عنوان مثال ما اینجا فشار وید بالای بسترمون تقریبا نزدیک 10 بار بود، یه ذره کمتر، و اینجا میایم یک فشار کمتری رو در نظر میگیریم، مثلا 9.5 بار. و این خب بعدن که سیکلمون شروع به کار بکنه این عدد رو خودش تصحیح میکنه. 2 تا پارامتری که توی اینتراکشن خیلی مهم هستن، یکی پی استیج استارت هست، یکی ایکس فک هست. پی استیج استارت در واقع میشه گفت فشار اون بستری هست که اینجا اینتراکشن داره نقش اون بستر رو بازی میکنه. به عنوان مثال ما اینجا چه زمانی میخوایم از اینتراکشن استفاده بکنیم؟ هنگامی که بستر اول ما مرحله جذبش تموم شد، قبل از اینکه مرحله بلودان رو داشته باشه یک تعادل سازی میخواد با این بستر دوم که اینجا اینتراکشن داره نقشش رو بازی میکنه انجام بده، به این صورت که فشار بستر اول ما از بالا کم میشه و گاز وارد بستر دوم ما میشه. حالا اینجا بستر دوم ما باید ببینیم که قبلش توی چه حالتی بوده. بستر دوم ما قبلش توی مرحله پرج بوده، یعنی همونطور که توی تایم تیبلمون هم دیدیم بستر اول ما توی ادزورپشن قرار داره و بستر دوم ما توی مرحله پرج. و وقتی که به استپ‌های تعادل سازی میرسیم بستر اول ما روی حالت دیپرشرایزیشن میره و بستر دوم ما ریپرشرایزیشن ایکوالیزیشن، یعنی فشارش افزایش پیدا میکنه یک مقداری. پی استیج استارت شما در واقع میشه پی این مرحله قبل از تعادل سازی در بستر دوم شما، یا اون بستری که اینتراکشن داره نقش اون رو ایفا میکنه توی شبیه سازی ما. یعنی در واقع شبیه ساز میخواد بدونه که اینتراکشن شما توی چه فشاری قرار داره که حالا توی این مرحله که میخواد نقش اون رو ایفا بکنه از اون فشار شروع بکنه، حالا فشارش افزایش پیدا بکنه یا حالا هر کار دیگه‌ای که ما تعریف کرده بودیم براش انجام بده. بنابراین چون توی مرحله پرج بستر دوم ما هنوز توی فشار 1 بار قرار داره، ما فشار پی استیج استارت رو باید 1 بار قرار بدیم. پارامتر ایکس فک هم در واقع تصحیح کننده حجم اسمی هست و اثری که میذاره روی تغییرات فشار اینتراکشن هست. اگر توی اون استپی که اینتراکشن شما داره با بسترتون
تبادل انجام میده، اگر اینتراکشن شما فشارش افزایش یا کاهش پیدا میکنه، بنابراین میتونید ایکس فکت رو روی همون مقدار دیفالتش که 1 هست نگه دارید، یا اینکه مثلا یک مقداری یه ذره کوچیک‌تر یا یه ذره بزرگتر از 1 بهش بدید که تغییرات فشار مورد نظرتون رو اعمال بکنید. ولی اگر قراره که اون مرحله توی فشار ثابت انجام بشه، به عنوان مثال میخواید یه گازی رو اینجا ذخیره بکنید و با اون گاز بیاید بسترتون رو پرژ بکنید و نمیخواید که فشار اینتراکشن بالا بره، باید یک عدد بزرگی رو به ایکس فک بدید، مثلا عدد 100 رو بدید و اگه این کار رو بکنید این باعث میشه که این حجم اسمی شما در واقع به یک حالت بی‌نهایت میل بکنه و بنابراین تغییرات فشار نداشته باشید. ولی خب توی این مسئله ما داریم از اینتراکشن برای یک استپ تعادل سازی فشار استفاده میکنیم، بنابراین فشارش تغییر میکنه و ایکس فک رو همون عدد 1 قرار میدیم. خب حالا همونطور که گفتیم توی این مسئله ما یک تعادل سازی رو میخوایم با بستر دوممون که اینجا اینتراکشن داره نقشش رو بازی میکنه انجام بدیم، به این صورت که مقداری گاز رو میخوایم از بالای بستر توش ذخیره بکنیم و بعدا هم از همون گاز برای افزایش فشار استفاده بکنیم. ولی فرض بکنید که مثلا میخواستیم توی همین مسئله به جای 2 تا بستر یک سیستم 3 بستره رو شبیه سازی بکنیم و مثلا یک اینتراکشن ما با بستر دوممون برای تعادل فشار بود و با یک بستر سومی هم یک اینتراکشن دیگه داشتیم، به این صورت که مثلا با مقداری از گاز محصول بستر سوممون میخواستیم بیایم بستر اولمون رو شستشو بدیم. بنابراین میتونستیم یک اینتراکشن دیگه تعریف بکنیم، مقداری از گاز محصول این بسترمون رو وارد اینتراکشن بکنیم و برای استپ پرج بیایم از اون گازی که ذخیره شده برای شستشوی بستر اولمون استفاده بکنیم. و خب برای اینتراکشن دوم طبیعتاً پارامتر پی استیج استارت و ایکس فک رو باید مطابق همون بستر سوممون قرار میدادیم که یعنی اون بستر حالا توی چه حالتی هست موقعی که میخواد اینتراکشن رو با بستر اول ما انجام بده، یا اینکه بیایم همین اینتراکشنی که داریم رو پارامترهای پی استیج استارت و ایکس فکش رو توی سایکل ارگانایزر تعریف بکنیم و از همین اینتراکشن استفاده بکنیم. مثلا برای ذخیره گاز پرچ هم دوباره بیایم از همین جریان و همین اینتراکشن استفاده بکنید. ولی نکته کلیدی مجددا همین هست که شما باید توی این حالت پی استیج استارت و ایکس فک رو توی سایکل ارگانایزرتون تعریف کرده باشید و مقدارش رو وقتی اینتراکشن قرار نقش یک بستر دیگه ای رو بازی بکنه مجددا عوض بکنید و اینطوری میتونید حتی چند تا بستر متفاوت رو با یه دونه اینتراکشن به صورت اپروچ تک بستره شبیه سازی بکنید. خب من این رو میبندم و یک دور فلوشیتمون رو چک ان اینیشیال میکنم تا همونطور که گفتیم اگر اروری وجود داره به همون گزارش بکنم و یک دور هم اینیشیالیزیشن رو میزنم. خب مشکلی نبود، بنابراین سراغ سایکل ارگانایزرمون میریم تا اینتراکشن رو اضافه بکنیم به سایکلمون. خب سایکل ما در واقع به این صورت بود که 40 ثانیه ادزورپشن داشتیم و بعد 20 ثانیه بلوداون. حالا ما میخواستیم که یک استپی قبل از بلوداون انجام بدیم و 10 ثانیه از زمان بلوداونمون رو به اون استپ اختصاص بدیم. بنابراین این رو میکنیم 10 ثانیه و یک استپی رو اینجا اضافه میکنیم. اسم این استپ در واقع depressurization equalization هست و 10 ثانیه هست. همونطور که گفتیم توی استپ اولمون بهتره که همه متغیرها رو تعریف بکنیم، بنابراین اینجا والو اینتراکشن رو هم اضافه میکنیم و اسپسیفیکیشنش رو برابر 0 قرار میدیم توی استپ اول، چرا که باش کاری نداریم توی مرحله اول. توی استپ دوم میخوایم که در واقع اون اینتراکشن رو داشته باشیم، اما اینجا والو اینتراکشن رو مجددا تعریف میکنیم و همینطور یک سی وی هم برای والوش باید تعریف بکنیم که اینجا هست. خب برای تنظیم سی وی این والو هم میتونیم از همین قسمت سی وی استیمیتور که توی مثال قبلی هم با هم بررسی کردیم استفاده بکنیم. اینجا زمان استپ دیپرشاریزیشنمون 10 ثانیه هست. حجم افکتیو بسترمون رو میتونیم از خود اینتراکشن هم بخونیم. در واقع اینجا حجم اسمی که برای ما محاسبه میکنه
مطابق با همون حجم افکتیو بسترمون هست. ولی خب میتونستیم دونه دونه این اطلاعات رو وارد کنید و حجم افکتیو رو به دست بیارید. اینجا فشار اولیه بسترمون 9.85 هست. میخوایم که به فشار 5 بار برسه توی این مسئله و فشار اکسترنالمون هم 1 بار هست. البته در واقع توی این مسئله فشار اکسترنال ما میشه همون فشار جریان ویست ما که 9 دهم بود و همون پی استیج استارتمون هم باید 9 دهم قرار میدادیم. چرا که درسته که فشار پرج ما 1 بار هست ولی در نهایت بستر ما توی استپ پرج به فشار جریان ویست میرسه که 9 دهم هست توی این مسئله. ولی خب یک هم به 9 دهم خیلی نزدیکه و تفاوت خاصی توی این مثال توی ریزالت هامون ایجاد نمیکنه. خب ما این 8 ضرب در 10⁻8 رو اینجا وارد میکنیم. 8 و 3 در 10. خب از اونجایی که استپ بلو داون ما هم یک تفاوتی کرده توی این مسئله و به جای اینکه از فشار 9.8 بخواد بیفته روی 1 بار، این بار میخواد از فشار 5 بار بیاد روی فشار 1 بار. یعنی ما یک مقداری فشار رو اینجا کاهش دادیم با استپ 2 و توی استپ 3 میخوایم که از اون فشار باقی مونده اون رو به فشار 1 کاهش بدیم. بنابراین از همین اکسل شیت استفاده میکنیم و اینجا استارت پرشر رو 5 میذاریم و این رو مثلا میکنیم 1. خب مثلا یه عددی حدود همین 2 در 10⁻6 اینجا بدیم خوب هست. به هر حال اینها استیمیشن هست و ما در نهایت میتونیم اینها رو با توجه به نتایج حل عددی تصحیحشون بکنیم. برای استپ پرشرایزیشن هم به همین صورت مجددا میخوایم از فشار 5 بار فشار رو تا فشار مرحله جذب بالا بیاریم. بنابراین این رو هم مثل اون مسئله میایم سی ویش رو برابر با سی وی بلو داون میذاریم. خب حالا قبل استپ پرشرایزیشن همونطور که گفتیم یک استپ دیگه هم داره که اینجا اون رو اضافه میکنیم و استپ ری پرشرایزیشن ایکوالیزیشن هست. استپ پرشرایزیشن اونم قرار بود که 10 ثانیه باشه. خب حالا یه نکته‌ای که هست اینه که ما اینجا لازم نیستش که زمان این استپ ری پرشرایزیشنمون رو عوض بکنیم، به این دلیل که این استپ زمانش به استپ 2 وابسته هست. یعنی به هر میزانی که ما توی استپ 2 بیایم توی اینتراکشنمون گاز ذخیره بکنیم، به هر مدتی همون مدت رو در واقع احتیاج داریم که اون گاز رو به پایین بسترمون برای فشاردهی منتقل بکنیم. بنابراین کافیه که ما از قسمت استپ توی اینتراکشنز بریم و توی این قسمت میتونیم اینتراکشن هایی که بین استپ هامون هست رو تعریف بکنیم. به عنوان مثال اینجا استپ 2 ما با استپ 5 مون اینتراکشن داره. بنابراین ما اینجا روی استپ 2 میایم عدد 5 رو میذاریم و میبینید وقتی این کار رو میکنیم به صورت اتوماتیکلی میاد و استپ 5 رو هم خودش با 2 لینک میکنه و این اعداد به این معنی هست که این دوتا استپ با هم دیگه اینتراکشن دارن و به هم لینک شدن. بنابراین من اگه اینجا مجددا توی قسمت کنترل بیام میبینید که میگه این استپ تایم این مرحله با استپ 2 کنترل میشه. پس بعد کافیه که منیپولیتد هاش رو تعریف بکنیم. توی این استپ در واقع پرج ما باید بسته باشه، ویست ما هم باید بسته باشه و دیگه حتی لازم نیستش که والو اینتراکشن رو هم تعریف بکنیم، چرا که این استپ مستقیما از خود خروجی اینتراکشن استفاده میکنه و خروجی اینتراکشن ما هم هیچ مانعی براش وجود نداره و برای این استپ متغیر خاصی رو احتیاجی نداریم که داشته باشیم. فقط باید والوایی که توی استپ قبلی باز شدن مثل والو پرج و والو ویست رو اینجا ببندیم که در واقع توی این مرحله اونها رو نداشته باشیم. خب یک طور با هم دیگه والوامون رو بررسی بکنیم که همشون توی حالت درستی باشن، چرا که معمولا حتی یکی از والوامون هم اگه توی یک حالت اشتباهی باشه میتونه باعث مشکل توی سیکلمون بشه. خب توی استپ ادزورپشن که والو فیدمون به صورت دبی ثابت باز هست، والو پروداکتمون به صورت فولی اوپنه، بقیه والو ها بستن. توی استپ دیپرشرایزیشن باید والو فیدمون رو ببندیم و بقیه والو ها هم بسته باشن. والو اینتراکشنمون باید با سی وی که بهش دادیم باز باشه و این دو تا متغیر هم باشون کاری نداریم. اینها چون داده ها رو از روی استپ 1 کپی کرده اینجا اومدن و تأثیری نمیذارن روی سیکلمون. توی استپ بلو داون باید همه والو هامون بسته باشن
و باید فقط valveی که توی استپ 2 برای اینتراکشن باز کردیم رو اینجا ببندیم. بنابراین اکتیو اسپسیفیکیشنش رو برابر با 0 قرار میدیم و بقیه والف ها هم که بسته هستند و والو ویست با CV که براش تنظیم کردیم باز میشه. توی استپ پرج هم والو پرج ما با دبی ثابت و فلو ریت مشخص باز میشه. ویست به صورت فولی اوپنه و اون دوتا والو دیگه بسته هستن. استپ 5 که باید همه والو ها بسته باشه، از خود اینتراکشن گاز وارد بستر میشه. و توی استپ 6 هم با فیدی که داریم جریان ما با یک CV از والو رد میشه و بستر رو پرشرایز میکنه. بقیه والف ها هم بسته هستن. خب حالا میتونیم سایکل رو جنریت بکنیم. از قسمت سایکل آپشن هم تیک سایکلیک استدی استیت تست رو میزنیم و تولرانسش رو برابر با 5E-4 قرار میدیم. خب من این رو میبندم، یک دور فلوشیت رو چکن اینیشیال میکنم و یک ران اینیشیالیزیشن میگیرم. توجه کنید که این دوتا کار خیلی مهم هستن قبل هر بار که میخواید برنامه رو ران بگیرید، برای اینکه حتما به جواب درست برنامه‌تون کانورج بکنه. خب یک سنپ شات هم از برنامه میگیریم به اسم فرش بد که بعدا بتونیم روی اون برنامه رو لود بکنیم. نمودار فشار رو اینجا میاریم که توی مسئله قبل رسم کرده بودیم و این چون همون فایل هست نمودار برای مقابل دسترسی هست و یک سیف میگیریم و میتونیم یک ران داینامیک از برنامه داشته باشیم. خب همینطور که میبینید بعد از 4 تا سایکل برنامه ما به جواب استدی استیت کانورج کرد و مشکل عددی هم نداره. ولی مشکلی که وجود داره اینه که قسمت دیپرشرایزیشن ایکوالیزیشن ما فشار رو فقط تا 8.5 بار پایین آورده، در صورتی که ما میخواستیم تا 5 بار پایین بیاره. همینطور قسمت ریپرشرایزیشن ایکوالیزیشن هم به همین دلیل فشار رو خیلی کمتر از حد مورد نظر ما بالا برده. از اینجا متوجه میشیم که CV که برای والو اینتراکشنمون مشخص کرده بودیم CV کوچیکی هست و باید عددش رو بزرگتر بکنیم. بنابراین این رو میبندیم و یک دور از فرش بد برنامه رو لود میکنیم. بعد سایکل ارگانایزر رو باز بکنیم و توی قسمت دیپرشرایزیشن بریم و این CV رو مثلا میتونیم یک عدد بزرگتری بدیم، مثل 2×10⁻⁶. خب من این رو میبندم و یک بار ران اینیشیالیزیشن میگیرم از برنامه. توجه بکنید که وقتی از سنپ شات لود میکنید دیگه لازم نیستش که چکن اینیشیال رو بزنید، ولی حتما باید اینیشیالیزیشن رو بزنید تا مسئله‌تون به جوابهای درستی کانورج بکنه. یک بار دیگه نمودار فشار رو لود میکنیم و یک ران داینامیک از برنامه میگیریم. خب اینجا میبینیم که به مشکل عددی خورد برنامه توی قسمت پرج. ولی هرچی که میره جلوتر انگار داره اون رو تصحیح میکنه و باید دید که در انتها به چه صورتی میشه. میبینید که دیپرشرایزیشن ما تا فشار پایین تری میاره فشار رو و گاز بیشتری رو تخلیه میکنه، چون CV بزرگتری برای والو اینتراکشن در نظر گرفتیم. میبینیم که بعد از گذشت 11 تا سیک مسئله ما به جوابی که میخوایم کانورج کرده و مشکل عددی هم نداشت. خب فشارهای ما همه کرف هاشون روی هم قرار داره و اگه این نمودار رو یکی هم بکنیم میتونیم گرید این رو هم بزرگتر بکنیم
می‌بینیم که توی سایکل آخر ما توی استپ ادزورپشن فشارمون ثابت بوده، توی دیپرشرایزیشن ایکوالیزیشن فشار ما تا 5 بار اومده که مورد نظرمون بود و توی استپ بلو داون رودندا 1 بار اومده و توی استپ پرچ هم به جریان ویست وصل شده و توی فشار ثابت 9 بار بستر شستشو شده و مجددا با یک استپ تعادل سازی ریپرشرایزیشن ایکوالیزیشن فشار تا حدودا 5 بار اومده و اینجا هم با متان خالص اومدیم بستر رو پرشرایز کردیم تا فشار ادزورپشن. خب گراف های دیگر رو هم که با هم در واقع توی مثال قبلی بررسی کرده بودیم و توی این مثال هم به طور کلی همون هستن و تفاوت خیلی زیادی نخواهند داشت. نمودار مول فرکشن بود که با هم دیدیم، نمودار لودینگ CO2 هست که اون رو اگر من با یک اکسیس رسم بکنم و توی استپ آخر بیارمش، میبینید که در واقع به همون صورت هست، فقط ما توی استپ دیپرشرایزیشن ایکوالیزیشن تغییراتی رو داریم و اون قسمت از نمودار 2 تیکه میشه، مثل حالتی نیستش که ما یک ضرب بلو داون داشتیم و این نشون میده که در واقع مقداری از CO2 ما توی استپ دیپرشرایزیشن ایکوالیزیشن از بسترمون خارج میشه و همینطور نمودار دما رو اینجا خواهیم داشت. که اون رو هم اگر با یک اکسیس رسم کنیم میبینید که مجددا همون مواردی که توی مثال قبلی داشتیم رو اینجا هم داریم و توی قسمتی که اینجا اضافه کردیم هم به جای اینکه افت دمای ما یک ضرب انجام بشه توی 2 تا استپ انجام میشه و افزایش دمای ما هم به جای اینکه یک ضرب انجام بشه توی 2 تا استپ انجام میشه، همونطور که مورد انتظار ما هست. خب حالا میخواستیم که توی این مسئله ما پروسس ایندیکیتور هامون رو حساب بکنیم و در واقع پیوریتی، ریکاوری و پروداکتیویتی متانمون رو هم بررسی بکنیم. پیوریتی متان رو میتونیم از قسمت پروداکت و قسمت ریپورت اگر این رو مقداری گسترش بدیم و اسکرول رو پایین بیاریم، از قسمت سایکل اوریج کامپوزیشن فوروارد میتونیم که پیوریتی متان رو بخونیم که اینجا 96.7% هست. یعنی به صورت حدودی ما توی این مسئله تونستیم متان رو تا 97% خالص بکنیم از CO2. قسمت دیگه که میتونیم ریپورت ها رو داشته باشیم قسمت تولز و ریپورت هست و باید استریم ریپورت رو بزنیم. توی این قسمت شما میتونید مشخص بکنید که توی چه سایکل نامبری و چه استپ نامبری بیاد برای شما یک جدولی از ریپورت استریم ها رو تشکیل بده. اینجا سایکل نامبر این بالا هست که اینجا انتخابش میکنیم، استپ نامبر هم بالای این خونه هست که اینجا باید انتخابش بکنیم. وقتی که من میام این بولت رو روی استپ میذارم، اینجا در واقع میتونم استپ رو هم مشخص کنم، ولی اگر این بولت روی سایکل باشه این به طور پیش‌فرض دیگه قسمت استپ رو قفل میکنه و فقط من میتونم قسمت سایکل رو تغییر بدم. برای خوندن پیوریتی ما باید این رو روی استپ بذاریم چون که استپ جذب مد نظر ما هست و سایکلمون هم طبیعتا آخرین سایکل هست، چرا که جواب استدی استیت مسئله رو میخوایم. میریم که هم میتونیم استریم ریپورت بگیریم هم ریکاوری ریپورت. ریکاوری ریپورتی که به ما میده عمدتاً نیاز به مودیفیکیشن داره و ممکنه که اون چیزی نباشه که ما میخوایم، چرا که بسته به مسئله ما باید خودمون فرمول ریکاوری رو در واقع مودیفای بکنیم و ببینیم که مطابق مسئله ما ریکاوریش به چه صورتی حساب میشه. برای استریم ها هم که باید استریم ریپورت رو بزنیم و این قسمت تا بخواد این تیبل رو درست بکنه معمولا زمان قابل توجهی طول میکشه، بسته به اینکه چه میزانی در واقع اطلاعات وجود داشته باشه تو شبیه سازی و چند تا سیکل جلو رفته باشه برنامه. خب اینجا اگه من این جدول رو باز بکنم از قسمت پروداکت میبینید که همون average composition forward متان رو میتونم اینجا بخونم که همون عدد 96.7 است. بنابراین فرقی نداره که شما از این قسمت بیاین اطلاعات استریم رو بخونید یا از این قسمت داینامیک.
و اینجا برای شما خیلی راحت تر هست. و حالا یه نگاهی به اون ریکاوری ریپورتی که بهمون میده هم بندازیم. برای ریکاوری ریپورت ما باید گزینه سایکل رو انتخاب بکنیم، چرا که ریکاوری رو ما توی یک استپ خاص نمیخوایم و توی یک سیکل میخوایم بهمون بده و همینطور طبیعتا سیکل آخرمون. و اینجا ریکاوری ریپورت رو میزنیم. ببینید اینجا این به ما نسبت ها رو میده، مثلا نسبت جریان S6 که پروداکت ما هست به نسبت جریان فیدمون. به عنوان مثال اینجا نسبت S6 به S1 رو به ما داده برای متان 63%. یعنی اگه ما صرفاً بخوایم این دوتا رو در نظر بگیریم ریکاوری ما میشه 63% و همینطور نسبت جریان‌های خروجی به ورودی‌های دیگر رو هم توی شبیه سازیمون بهمون داده. ولی توی این مسئله ما از جریان‌های جداگانه هم برای پرج استفاده کرده بودیم و هم از همین جریان فیدمون با تغییر کسر مولیش از کسر مولی فید به متان خالص اومده بودیم برای پرشرایزیشن بسترمون استفاده کرده بودیم. بنابراین دیگه نمیتونیم که توی این مسئله ریکاوری رو فقط با تقسیم پروداکت به فید حساب بکنیم و چون هم جریان پرجمون هم جریان فیدمون متان خالص بودن باید این کاست ها رو از پروداکتمون کم بکنیم. حالا اگر توی این مسئله ما به جای اینکه از جریان جدا استفاده بکنیم از پروداکتمون هم برای پرج بستر هم برای پرشرایزیشن شاخه‌ای گرفته بودیم و از خود محصول استفاده می‌کردیم، دیگه اون پروداکتی که ما به دست می آوردیم یک پروداکت خالصی بود که کاست ها هم ازش کم شده بود و بنابراین ریکاوری که به دست می آوردیم همون S6 به S1 میشد. ولی توی این مسئله ما دیگه از پروداکتمون چیزی کم نکردیم و به جاش جریان‌های اضافه‌ای اینجا ایجاد کردیم که کسر مولیشون رو مشابه پروداکت یا متان خالص قرار دادیم. بنابراین ما ریکاوری رو خودمون به صورت دستی توی اکسل حساب می‌کنیم. خب یک شیت اکسل اینجا باز می‌کنیم و از پروداکت ما نیاز داریم که سایکل توتال کامپوننت فوروارد رو بخونیم. در واقع این کل مقدار متانی هست که توی سیکل آخر ما توی پروداکت دریافت کردیم. میتونیم این رو کپی بکنیم و توی اکسل شیتمون پیست بکنیم و این میشه برای پروداکتمون. برای جریان فید ما دو تا قسمت داشتیم، یکی مربوط به استپ ادزورپشن بود، یکی مربوط به استپ پرشرایزیشن بود. و همچنین یک جریان پرج هم داشتیم. جریان پرج رو میتونیم مثل پروداکت از قسمت ریپورتش بریم و به راحتی مقدار متان مصرف شدهش رو بخونیم. خب ولی همونطور که میبینید برای جریان فید ما اومده بودیم با یک جریان دو تا کار متفاوت رو انجام داده بودیم. بنابراین نمیتونیم اون رو از قسمت ریپورت عددش رو بخونیم، چرا که اینجا داره مجموع مقدار گازی که توی سیکل آخر استفاده شده رو مینویسه. برای همین باید اون رو از قسمت ریپورت و استریم ریپورت بیایم و اینجا یک بار استپ 1 رو انتخاب بکنیم و مقدار فیدمون رو بخونیم که میشه این عددی که اینجا توی شاخه توتال کامپوننت فوروارد نوشته. این عدد در واقع میشه همون فیدی که ما وارد بسترمون کردیم که 1.98 در 10⁻⁵ بود. برای مقدار گازی که توی استپ پرشرایزیشن مصرف شد باید این رو روی استپ 6 بذاریم و مجددا بیلد ریپورت رو بزنیم و اینجا میتونیم اون عدد رو بخونیم که 2.32 در 10⁻⁵ هست. خب حالا برای محاسبه ریکاوری میتونیم که اینجا فرمولش رو بنویسیم. میشه متانی که توی پروداکت داشتیم منهای متانی که برای پرشرایزیشن استفاده کردیم و کاست دیگه‌ای که فرآیند ما داشت متانی بود که توی پرج استفاده میکردیم. اون رو هم اینجا کم میکنیم و در نهایت تقسیم بر فیدی که توی قسمت ادزورپشن وارد بستر کرده بودیم میکنیم. ما میتونیم این رو ضرب در 100 هم بکنیم
خب همونطور که می‌بینید ما 13.74% ریکاوری داریم توی این مسئله که ریکاوری خیلی پایینی به حساب میاد و شما وقتی میان جریان ها رو اینجا برای خودتون مینویسید، یه خوبی دیگه ای که داره اینه که میتونید علت پایین بودن یا بالا بودن ریکاوریتون رو متوجه بشید. الان توی این مسئله پروداکتمون 2.7 در 10⁻⁵ کیلومول هست و برای پرشرایزیشن هم داریم یک عددی تو همین اوردر در واقع 2.32 در 10⁻⁵ کیلومول گاز مصرف میکنیم و برای پرج هم این مقدار. و خب این نشون میده که ما برای پرجمون گاز زیادی مصرف نمیکنیم ولی برای پرشرایزیشنمون داریم مقدار قابل توجهی گاز مصرف میکنیم و این باعث شده که ریکاوری ما پایین بیاد و پیوریتی ما هم توی این مثال نزدیک 97%. حالا به عنوان تمرین شما بیایید با کم کردن CV والو استپ پرشرایزیشن و همچنین میتونید مقدار کمی هم دبی فیدتون رو زیاد بکنید که از اون ور پروداکت بیشتری داشته باشید. با تغییر این دوتا پارامتر ریکاوری رو به 55% برسونید. و یک قیدی هم که باید رعایت بکنید این هست که نمیخوایم پیوریتی ما از 95% پایین تر بیاد. خب ما میتونیم اینجا پروداکتیویتی رو هم تعریف بکنیم. برای محاسبه پروداکتیویتی ما نیاز به طول بستر داریم، نیاز به قطر بستر داریم که از روی این دوتا بیایم حجم بستر رو محاسبه بکنیم. بعد با استفاده از چگالی بالک میتونیم بیایم وزن جاذب رو حساب بکنیم و بعد از وزن جاذب نیاز به یک تی سایکل هم داریم. تی سایکل میشه در واقع مدت زمان یک سیکل ما که میتونیم فعلا بر حسب ثانیه در نظر بگیریم و هر سیکل ما هم 120 ثانیه بود. خب اطلاعات بستر رو میتونیم اینجا از بستر بخونیم با هم دیگه. طول بستر به این صورت بود، قطر بستر و چگالی بالکمون هم این عدد. حجم بستر ما میشه عدد پای ضرب در طول بسترمون و مجموع اینها ضرب در شعاع بستر ما که میشه همون قطر تقسیم بر 2 به توان 2. به این صورت حجم بستر ما به دست میاد و اگر ضرب در چگالیش بکنیم بر حسب کیلوگرم به ما وزن جاذب رو میده. چگالی ما کیلوگرم به متر مکعب بود، حجم ما هم بر حسب متر مکعب بود، قطر ما بر حسب متر و طول هم بر حسب متر، این هم بر حسب ثانیه. خب حالا میتونیم پروداکتیویتی رو به دست بیاریم. پروداکتیویتی متان هم صورت شبیه ریکاوری میشه، به این صورت که ما باید پروداکتی که به دست آوردیم رو منهای کاست های فرآیندمون بکنیم که متان خالص اینجا استفاده کردیم و همچنین پرج اینجا استفاده کردیم. اینها رو که کم کردیم توی مخرج دیگه حالا تقسیم بر فید نمی کنیم، به جاش میایم تقسیم بر وزن جاذب ضرب در تایم سایکلمون میکنیم. خب این در واقع میزان کیلومول متانی هست که ما به دست میاریم به ازای 1 ثانیه و به ازای 1 کیلوگرم از جاذبه. حالا میتونیم که بیایم این ثانیه رو تقسیم بر 3600 بکنیم که 1 ساعت بشه و ضرب در 24 بکنیم که 1 روز بشه. خب اینجا مشخص میشه که این سیکل ما توی 1 روز به ازای هر کیلوگرم جاذب میتونه حدوداً 1/10 کیلومول متان تولید بکنه. توی تمرینتون که ریکاوری رو در واقع به 55% رسوندین، بیاید و برای حالت جدید پروداکتیویتی رو هم حساب بکنید و با این عدد مقایسه بکنید. خب توی این مثال ما با هم دیگه بررسی کردیم که به چه صورتی میشه که یک اینترمدییت فلو شیت رو بیایم و با استفاده از یک یونیت اینتراکشن دیولپ بکنیم و اون رو به یک فلو شیت فول سایکلیک ارتقا بدیم. مسئله ما ابتدا یک مسئله PSA 4 مرحله بود با 4 جریان جدا که ما اون رو با اضافه کردن یک اینتراکشن به یک سیستم PSA 2 بستری ارتقا دادیم که به دلیل اینکه ما یک مرحله تعادل سازی که خود شامل 2 تا استپ دیپرشرایزیشن ایکوالیزیشن و ریپرشرایزیشن ایکوالیزیشن بود، نیاز داشتیم که 2 تا استپ هم توی سایکل ارگانایزرمون اضافه بکنیم. مجددا مثل مسئله قبل اومدیم CV ها رو توی CV استیمیتور تخمین زدیم و CV والو اینتراکشنمون رو هم با توجه به نمودار فشار تیون کردیم. در نهایت دیدیم که نمودارهای ما قسمتی که ما صرفاً با بلو داون و یا صرفاً با پرشرایزیشن انجام میدادیم رو به 2 تا قسمت متفاوت تقسیم کرده بود
و تاثیر استپ های ایکوالیزیشن رو هم توی نمودارهامون با همدیگه مشاهده کردیم. یاد گرفتیم که چطوری میتونیم پیوریتی، ریکاوری و پروداکتیویتی رو که ایندیکیتورهای ما برای یک سیکل هستند رو از روی ریپورت استریم های مختلف به دست بیاریم و دیدیم که یک قسمتی هم توی تولز وجود داره که اونجا هم میتونیم در صورت نیاز به ریپورت هایی که شبیه سازی تولید میکنه دسترسی داشته باشیم. توی مثال قبلی ما استپ پرشرایزیشنمون تماما با فید خالص انجام میشد و 20 ثانیه هم صورت میگرفت و اگه خاطرتون باشه ما به پیوریتی بالای 99% رسیده بودیم. توی این مثال به این دلیل که اومدیم اون استپ رو از یک استپ 20 ثانیه‌ای به 2 تا استپ 10 ثانیه‌ای تغییر دادیم و 10 ثانیه رو با محصول خالص و 10 ثانیه دیگر رو با گازی که برای کاهش فشار بستر توی اینتراکشن ذخیره کردیم انجام دادیم و خب میدونیم که اون گاز توش CO2 هم وجود داره و میزانی میتونه بستر ما رو کثیف‌تر بکنه و پیوریتی رو پایین‌تر بیاره. بنابراین مطابق انتظار ما توی این مسئله پیوریتی ما از 99.7% به 96.7% رسید. ولی این کار همونطور که میدونید باعث میشه که ریکاوری ما توی مسئله بالاتر بره از حالتی که ما بخوایم کامل با فید خالص بسترمون رو پرشرایز بکنیم. توی مثال آینده میخوایم همین مثال رو در حالتی که سیکل ما VSA باشه حل بکنیم و نتایج رو با این مسئله مقایسه و تحلیل بکنیم.